سلام دوستای گلم، حالتون چطوره؟ به یکی دیگه از ویدیوهای من خوش اومدید. امروز میخوام یه شیرینی خوشمزه و نوستالژیک رو درست کنم. نون پنجره‌ای یه شیرینی سبک، خوش‌طعم و ترده که خاطرات شیرین گذشته رو برامون زنده میکنه. پس اگه دوست دارید بدونید که چطور توی خونه به راحتی این شیرینی رو درست کنید، حتما تا آخر ویدیو همراه من باشید. بریم به مراحل درست کردنش. خب ما برای درست کردن نون پنجره‌ای احتیاج به نشاسته داریم، یعنی بیس اصلیش این نشاسته گله که از نشاسته گل تیکه‌ای استفاده کردم. همینطور آرد احتیاج داریم، شیر و یه مقدار گلاب با 3 تا تخم مرغ. مرحله اول ما نشاستمون رو به ظرفی که داریم اضافه میکنیم. خب ما نشاستمون رو با یه مقدار گلاب باید حل کنیم. میدونید که این نشاسته خب چون تیکه‌ایه یه مقدارم سفته دیگه، یکم که هم بزنیم قشنگ یک دست میشه. اگه دوست ندارید از گلاب استفاده کنید میتونید گلاب هم داخلش نریزید، ولی خب گلاب خیلی خوش طعمش میکنه. احتیاج به 3 تا تخم مرغ داریم. خب الان که ما نشاستمون قشنگ یک دست و حل شد، تخم مرغ رو بهش اضافه میکنم. خب و الان خوب تخم مرغ و نشاستمون رو هم میزنیم. خوبی این شیرینی اینه که اصلا احتیاج به همزن نداره، فقط این که باید خوب هم زده بشه. هنوزم جزو شیرینی‌های محبوبه، مخصوصا تو مهمونی‌ها و عید نوروز. خب الان شیری که داشتیم هم بهش اضافه میکنیم. خیلی اصلا شیر نمیریزن داخلش، ولی من بهتون اینجا میگم که شیر باعث میشه که این شیرینی‌های نون پنجره‌ایمون ترد و خوشمزه بشه. ولی اگه با آب درست کنید همچنین یه حالت نرم میشه، چون من تست کردم یه بار با آب درست کردم. پس حتما شما سعی کنید اگه دوست دارید یه شیرینی ترد و خوشمزه داشته باشید از شیر استفاده کنید. خب توی همین مرحله من شیرم بهش اضافه میکنم. یه چیز دیگه ای که من می‌خواستم بهتون بگم اینه که من موادو الان با پیمونه این لیوانا براتون دارم میگم، ولی زیر ویدیو حتما مقدارشو به گرمم براتون می‌نویسم. الان اینجا من یک لیوان آرد دارم که میخوام به لیوان آردم یه مقدار وانیل که داشتم و اضافه کنم که الان آردم بهش اضافه میکنم. یکی از چیزای دیگه که خیلی تو درست کردن این شیرینی مهمه اینه که اگه احساس کردید که توش گلوله است حتما باید از صافی ردش کنید. الان من مایه‌ای که درست کردم و میخوام از صافی رد کنم. خب همونطور که بهتون گفتم این صافی کمک میکنه که مایه‌ای که درست کردیم یک دست بشه و هیچ گلوله‌ای نداشته باشه. خب مایه‌ای که ما درست کردیم الان کاملا آماده است. همونطور که دارید میبینید حالتش مثل یه ماست رقیق میمونه، زیاد نباید سفت و زیاد هم نباید شل باشه. یه حبابایی روش هست، این حبابا نشون میده که مایه‌مون آماده است و اصلا احتیاج به این نداره که بذاریم 10 دقیقه، نیم ساعت تا 1 ساعت بمونه. همین لحظه میتونیم ازش استفاده کنیم، ولی میتونید بذارید داخل یخچال و بقیه‌اش رو روز بعد درست کنید. من این کار رو انجام دادم. و اینکه برای درست کردن این شیرینی ما احتیاج به این قالب‌های مخصوص نون پنجره‌ای داریم که من میخوام با این قالبا درست کنم که فکر میکنم شما تو ایران خیلی راحت میتونید پیدا کنید، ولی برای من از ایران فرستادم. من این چند نمونهش رو دارم، ولی شما میتونید اونجا نمونه‌های خیلی زیادی رو بخرید و برای درست کردن شیرینیتون ازش استفاده کنید. بریم به مرحله بعدی و درست کردن شیرینی. خب الان من داخل یه ظرفی، شما هم سعی کنید از یه قابلمه استفاده کنید که دورش به این شکل بالا باشه، یعنی اگه تو مایتابه استفاده کنید خطر این هستش که روغن روتون بپره. به خاطر همین ترجیحاً سعی کنید شما از یه قابلمه یا ظرفی که یه مقدار بلند باشه استفاده کنید تا با خیال راحت بتونید شیرینیاتون رو قالب بزنید و بپزید. یه چیز دیگه هم که باید بهتون بگم اینه که برای اینکه مطمئن بشید روغنتون آماده است برای اینکه شیرینیتون رو سرخ کنید، یه سیخ چوبی داخل روغن میذاریم. اگه دور این سیخ چوبی شروع کرد روغن به حباب انداختن، یعنی اینکه الان آماده است و ما میتونیم قالب بزنیم. الان اگه دقت کنید میبینید که دور تا دور این سیخ چوبیمون داره حبابا دیده میشه. الان روغنمون آماده است.
تو مرحله اول وقتی که این قالب رو قشنگ به این دستش پیچیدیم و سفت شد، مطمئن که شدیم سفته، قالب رو به این شکل داخل روغن میذاریم. باید اجازه بدیم تا قالبمون قشنگ گرم بشه و اینکه حتما قبل از اینکه قالب رو داخل مایه بذاریم یه هم میزنیم و الان آماده است تا قالبمون رو داخل مایه بذاریم. خب ببینید قالب رو از داخل روغن در میاریم، داخل مایه میذاریم. خیلی نباید فشار بدیم، یعنی نباید تا بالا بیاد، ببینید درست تا اینجا باید باشه و میذاریم داخل روغن. ببینید و به کمک همون سیخ چوبی میتونید جداش کنید. اگه شما قالب رو خیلی فرو کنید داخل اون مایه‌تون، یعنی اگه تا اینجا قالبتون داخل مایه بره، بعد در آوردنش خیلی سخت میشه. پس حتما تا این اندازه داخل مایه میزنیم. یکی دیگه از نکته‌هایی که باید بهتون بگم اینه که هیچ وقت نذارید این قالب به این شکل به ته قابلمه بچسبه، چون اگه خیلی بیشتر از اندازه داغ بشه، زمانی که ما اینو داخل مایه میذاریم کلا مایه رو میپزه و مایه دیگه نمیشه از اون مایه قالب گرفت. الان من داخل یه ظرف از این دستمالای حوله‌ای گذاشتم برای اینکه روغن شیرینیامون گرفته بشه. خب من الان یه قالب دیگه زدم و میخوام با این قالبم براتون بزنم و بعدش هم میخوام شکلاتی و زعفرونیشم درست کنم که اگه دوست داشتید میتونید شما به این شکل شکلاتی و زعفرونیشم درست کنید. بعد یکم دیگه میذاریم به اینجا داغ میشه. خب از این چون این قالب کوچیک‌تره همزمان 2 تا میتونیم بزنیم. خب من الان این مایه‌مون رو توی ظرف دیگه نصفش رو میریزم، چون قراره خوب هم بزنید، چون قراره نصفش رو زعفرونی و نصف دیگه‌ش رو شکلاتی درست کنم. به اونی که قرار زعفرونی بشه یکم زعفرون دم کرده اضافه میکنم و خوب همش میزنم. خب الان این شد مایه زعفرونی ما که من اینو بر میدارم. بقیه مایه رو میخوام شکلاتی کنم که یکم اندازه 1 قاشق بهش پودر شکلات میزنیم و حتما باید الکش کنید. خوب همش میزنیم. اینم از شکلاتیش که الان آماده است. اگه داخل روغنتون تیکه‌ای از شیرینی مونده حتما از توش در بیارید. خب الان میخوام قالب زعفرونی رو بزنم. میزنم داخلش، در میارم و این شکل. خب الان همونطور که دارید میبینید نون پنجریامون آماده شد و من گذاشتم یکم خنک شده. وقتی که خنک شد از این پودر قند روش بریزید. پودر قند رو ریختیم، میتونید بذارید داخل یه ظرفایی و روش رو سلفون پلاستیکی بکشید و مدت طولانی هم نگه دارید. همینطور ترد و خوشمزه میمونه. میدونستید که اسم نون پنجره‌ای از رو ظاهر خودش گرفته شده که شبیه پنجره های مشبک قدیمیه که تو معماری سنتی ایرانی مخصوصا تو خونه ها و کاخهای قدیمی زیاد دیده میشه این پنجره ها. جالبه که بدونید مشابه این شیرینی تو کشورهای دیگه هم هست، مثلا مثل هند،
ترکیه، سوئد و خیلی کشورهای دیگه. مثلا تو ترکیه به این شیرینی میگن دمیر تاتلسه و همینطور به اسمای دیگه. و اینم بهتون بگم که شیرینی‌های ما یه تفاوت خیلی بزرگی دارن با شیرینی‌های خارجی و اینم اینه که ما از گلاب و نشاسته توش استفاده میکنیم. یه چیز دیگه هم که هست اینکه این شیرینی چجوری توی ایران درست شده و اومده برمیگرده به همون دوران قاجار. خود تو زمان قاجار وقتی که پادشاه‌ها میرفتن به کشورهای دیگه برای مسافرت، آشپزاشون هم با خودشون میبردن و آشپزا تو آشپزخونه‌های اروپایی‌ها این شیرینی‌ها رو یاد گرفتن. اینکه این سرآشپزا از گلاب و نشاسته و چیزایی که خودشون فکر می‌کردن میتونست این شیرینی‌ها رو خوشمزه کنه، این نون پنجره‌ای رو به این شکل درست کردن. خب من یه مقدار پودر پسته هم روش میریزم. البته پودر پسته روش نمیمونه ولی خب برای دیزاین سفره‌های 7 سینمون قشنگ میشه که یه مقدار روش پودر پسته بریزیم. و همینطور چند تا از این گلای محمدی هم روش میذارم و دیگه کارمون تمومه. خب دوستای عزیزم، همینطور که دارید میبینید نون پنجریای خوشگل و خوشمزه ما آماده شد. امیدوارم که این شیرینی خوشمزه رو درست کنید و کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرید. خیلی خوشحالم که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم که از درست کردن این نون پنجره‌ای لذت برده باشید و حتما درست کنید و امتحانش کنید. اگه این ویدیو براتون مفید بود لطفاً ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو واسه من بنویسید. اگه دوست داشتید کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. ممنون که همراه من بودید. تا یه ویدیوی دیگه مراقب خودتون باشید. عالیه. عالیه.